دوستان برادر السلام علیکم मैं आगा कासिम और यूट्यूब चैनल खुशनुमा एक बास खुश आमदीद हूँ और रोज से बरात साहब जी मौजूद हस्तम दोबारे अजीज कुर्सान की ऑस्ट्रेलिया रफ्तो शिकस आसान साबित शुद्ध जिला या मर्दूम ख्याल में शायद ऑस्ट्रेलिया बिसार आसान मर्दूम में ये एडवेंचर हस्ता और अजबरात साहब कुर्सान ने इनकी चतोर इगना अच्छी मुश्किलात कर दी शिकंगा रसी और अच्छी तासुरात रजना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर जी कम ज़रा एक एडवेंचर वाला स्टोरी फुल करें ज़रा फॉलो रहा हो कि ऑस्ट्रेलिया रफ्तो शिकस ये आसानी है या मुश्किल है या अच्छी रंग शुमो रसीद ची दीदिन शुमो सर वाला ऑस्ट्रेलिया रफ्तो के आदम हमी चीज़ र ख्याल करना कि हमने ऑस्ट्रेलिया रफ्तो अव्वल के गिरफ्तारिया है कि मर्दुम मोरा कानूनी अगर मोरा खूस है अगर गैर कानूनी मोरा अव्वल गिरफ्तारिया है از गिरफ्तारियात की तो बचाव शुदे बाज मने आओ गर्क शुदा नस्ता अजी दो खतरा की तेर शुदी बाज द जैन खो बिगर की भाई मैं ऑस्ट्रेलिया मेरसुम या रसीदुम دیگه اول این چیز را آدم در ذهن خو بیله که دو خطره اردوش بسیار کلان خطره است دیگه نمونه یک ریزه کشتی‌ها که است بچه رشنده شما از اینجا اول کجا رفتی سر ملیشیا رفتی؟ نه مو از این چکی رفتی از اول کراچی رفتی از کراچی که است 2011 آن دیگه 2011 می قصد یاد از ماست ستامبر اکتبر همی تیما بود که مو از اینچ رفتی دیگه اول رفتی کراچی از کراچی که است دیگه فلایت مو بود بخش تایلند دیگه تایلند مو رسیدی صبحگاه تیما 6:30 بجه با 6:30 بجه که مو رسیدی تا تایلند خو مو مطلب قانونی بودی دیگه از تایلند بعد که است مو را که برد دیگه او غیر قانونی بود دیگه از تایلند بعد که است مورا ملائیشیا دیگه از ملائیشیا که است باز رفت اندونزیا دیگه ملائیشیا و اندونزیا که است امی که کلا پانی موگا دیگه امی مردم ازرگو ازی پیشم منی ازی غرق شده دیگه مو منی امزی او تیر شده که منی ازو اسپید بورد باید مطلب 13-14 نفر بال نشندنه مور 23 نفر شنده بود که اسپید بورد بسیار مطلب سلو مو رفته خبر ندارم که 15 منت راه یا نیم گنټه راه مور د 6 گنټه رسن که بسیار مطلب خطر را تیر کده مو د او بغلیاو رسیدی که د او بغلیاو رسیدی مو مطلب یک 400-500 میتر دور وین استاده بود که از منه اسپید بورد تا از اون چی از جنگل دیگه دیگم کلان چوباره مطلب د دستای مو گفت چوب بگیرین که همزو بیزوای کلان هم سیاسیا که او آدم رو بال کده موبره که برد باز او آدم سرگوم موره دیگه د منه از جنگل باز او آدم را قبیزو تو پیدا نمیتنی دیگه 6 بچه 7 بچه مطلب یک جای مو شد ډنډا را گرفته بس ډبل کده تاوین را مرفت منی وین میششت علمی ترکی است مو تمام مو همی 23 نفر قد از موقعی سیاسران بود دیگه د منی ازیل را که است ما میرمون که سیاسرا باید آدم نبره سیاسر را که بسیار خطرناک را است بسیار مطلب رای خوب نیه دیگه از اون چی مقصد مور برد دمانه یک جای یک اولی مور جای داد باز از اون چی که است در اندونزیا خو مو رسیدی مطلب د او جای که مو میخواستی که بوری فرض مال از این چی کویټه کراچی اگر مو کراچی رفتنی باشی باز از کویټه تا کراچی رم باید بوری که جاکارتا موگا آن دیگه مو د یک دیگه شهر بودی از اون چی مور بایر که است از او شهر تا جاکارتا را ورد دیگه می را ټوټل کې است مو د قشاغې تیر کدي دیگه د منه اندونزیا کې مو رسیدي دیگه اونجی یک دونه کاغذ مور میده از طرف امی رد کراس که مطلب تو موری اونجی خود یک ماجر شو مونی دیگه
تیمور اونجا میگه که وای ما مطلب غیر قانونی هم دوم دیگه، ما مطلب میخوایم که پیش برم. باز یک کاغذ میده که مردم اندونزیا دمنه شهر تور کار نداره، البته تور موگه که تو طرف بیچ میچ باید نری. یک کاغذ صرف تا ادی شهر است دیگه. اونم کاغذ مور دادگ دیگه. مو تقریبا دونجی تقریبا یک هفته در روز بیگر دیگه در اندونزیا مندی که یک هفته در روز بعد که است مورا کچ اخبار حرکت داد که بور شمورا استرالیا ببرم. بله بستا مورشن تقریبا 24 घंटे زیاد مو سفر کردی بله بس تاکي پوینت برسه که مور از اون چی طرف استرالیا رایی کنه دیگه. تا از بیچ رمون رسیده که است مو گیر شدی مور برده اول د جیل بند کرد. از جیل بعد که است مور برده کمپا تقسیم کرد. زیر سند را که است کسایی که از 18 ساله تا است او کم شلگ است. کسایی که فیملی والا است او کم شلگ است. کسایی که عمر شبال است او کم شلگ است دیگه. دایی دوران مو گیر شدی بس تمام را د اون کمپا تقسیم کرد. تقریبا مو یک نیم ماه د جیلی چیزا بند شدی اندونزیا دیگه. از اون چی مور د کمپا تقسیم کرد دیگه. دو کمپ که مور برد دو کمپ بسیار خطرناک کمپ بود که روز اول کمنان آورد بخشی از مو چاول بود. یک ریزه مایای خشک منیشی چاولی جوش داده که همو دان از کنتینر که مو واز کردی که یکی تربت بوی داد نه که ما جلدی واپس بند کردم دیگه. دمانی از او کمپ از مو پیشم تقریبا بسیار بچا بود. بچای ازرگو چای مطلب بچای وطن بود یا بچای کویتا بود مطلب ازرگو کلو بودی. مو تقریبا 100 بچا بودی دیگه. می تر 100 از چیزا بود. معمار مو گفت که کدام ملک بود؟ ازو بود ایرانی بود دیگه. می تر از مختلف ملکا دا اونجا بند بود دا مو کمپ دیگه. مو تقریبا 1 سال بند مندی دا او کمپ. 1 سال بعد مو کمپ را مایده کد از اونجا توتا کدی دیگه. زو بعد 6 ماه دیگه که است باز کچھ اخبار امروز صبح 6 ماه مور رگڑا داد. 6 ماه بعد که است د 2012 د دسامبر 19 دسامبر خوب د یاد مایا 19 دسامبر که است مور حرکت داد دیگه. همزو رای خطرناک شمور بود. رای نزدیک یو شارټکټ ان شارټکټ رای مو د سیستم مو چې زیات دوه نو چرخاوی دره دیگه. مو د منی همزی چرخاوی تقریبا 2.5 घंटे مو پساو بودی دیگه. سمندر هم دیگه بسیار مطلب د قار بود بسیار مطلب دیگه حالت مو خراب کرده بود دیگه. پروردگار دیگه تمام از مو که منی کشتی بودی یک نو زندگی داد. تقریبا د منی از کشتی مو نزدیکای 120 23 24 نفر بودی دیگه. امینا در 33 घंटे کی مو ټایم نوٹ کړی. د 33 घंटे مو د کریسمس آیلند رسیدی. د کریسمس آیلند رسیدی مورا از نزدیکی آوی انټرنیشنل مورا استرالیان نیوی گرفتک دیگه. کشتی از اونا تقریبا از آو 1 کمبه بال بود. او قص کلان کشتی بود دیگه. مور د زیره زینه اسپید بورد مور بردک د پیش از کشتی بس زینای هم زورسی والا بود که دبلی از بال مشدی دبلی از سر از کشتی که قد از مو سیاسران بود بدبخته دیگه. همزون چی د 33 घंटे بعد که است مورا امی استرالیان نیوی گرفتک بله کشتی ها 33 घंटे مو منی آو مندی چون که مو از رای نزدیک هم دا بودی. رای نزدیک شی مطلب خطرناک است باز چرخاوی داره دیگه. او دو کو که است انتر مای میلاو مشنه اونجی
که او مزی طرف میزنه باز اونجا یک چرخاوی جور مشنه دیگه او او آخری دیگه چرخاوی ده کجا گم مشنه خدا را معلومه اشتی میم زدوب مشه سرگم موره دیگه نو معلوم نیه که ده کجا از کجا بور مشنه چیکار مشه چیکار نمشنه زیاد تر آدم ها منیم دو چرخاوی گم شده کشتیا گم شده دیگه اونجی نه آوازی ده کار مایه نه دیگه انت فقط کوری لپاس ده دیگه اونجی طور چه کس آواز باشی جکیت لایف جکیت داشته باشی اونا ده کار نمایه دیگه اونا تقریبا 33 گنٹه بعد مو ده کریسمس آیلند رسیدی از اون چی تقریبا مو 3 ماه و 20 روز منه کمپا مندی 3 ماه و 20 روز بعد که است مور آزاد کرد بس تقریبا 3 سال مور اجازه دی کار نداشتی بس 3 سال بعد که است مور اجازه دی کار داد اون تر زندگی از مو سفر از مو تیر شده بعد 14 سال بعد ما فیملی خدیدم اون در ایران اینار کوی کده بودم تا یک هفته را ما انتر در خدا یقین کو قدم زو اولاتای انتر که میشیشتم فقط بودی ما خواو میگرنم که ما پیش اولاتای خویم دیگه انتر یقین ما ایج نمیماد اینی چیز از مو که دمونه استرالیا مردم در چی طریقه میرسه او از فیملی خو 14 سال 15 سال دور مندو آسان گپ نیه دیگه یعنی سختیا و بدبختیا را آدم که تیر کنه دیگه زوری آدم که است نمونه استرالیا قصه استرالیا شمار کنم دیگه اونجی بسیار تناییه زوری بچه که است برداشت نداره وسیله نداره زوریایشی دیونه مشنه زوریایشی خودکشی مونه حالی امی بچه را که یک چند بچه بود که اینار که قبولی نمیداد ریجکت کرده بود دیگه 13-14 سال مطلب از فامیل خو از دوستا از تمام دور بازم ریجکت شونی تو حالا می تر آدم است که 20 سال شده که قبولی نداد ریجکت خانه خمده نمیتنه دیگه یک قیدی وری دیگه دمونج قید سفر نمیتنه دیگه کدومایش اجازه دی کار داره کدومایش نداره کدومایش که اجازه دی کار نداره فقط رد کراس وری کمپانی است که اونار کمک مشنه دیگه او که اجازه دی کار نداره قبولی نداره بزرگ سنترلینگ هم نمیده دیگه یک اداره است که فقط رد کراس وری است یونیسیار وری است دیگه اینا قرضو آدم کمک مشنه کدومایش کرایش نه کرایه اولیش بیدی راشن بیدی در کارا اونجی اونا مداخلت نمونه او کاری امیگریشن است او کاری در زنا کس مداخلت نمیتنه دیگه امو آدم که مطلب اونجی در اینجی بچای نانا کی موگا بچه آبای بچه نانا مامی ڈیڈی دیگه او بچه که است او سختیاره او تنایاره او مصیبتاره که برداشت نمیتنه یا خود دیونه مشنه یا خود در میده خودان خود در پارک بلیخ پترول انداخته بود خود در داده بود دیگه تمام امی بچه بود دیگه که حوصله‌اش در سر زد نه دیگه یک دنه دیگه اش که است در روی بروی چلته ترین خود انداخته دیگه بچه بود که اونجی برای سب آزره که است آزره وطن آزره کویتا اونجی گو فرق کنی هم بابه نزدیک نه گو ایتر گفت که است که یعنی که است نه پاکستانی کویتگی یا نفرت دلیل نکار کنی یار کاظم بھائی قصه ای طرح است که در هر کنج دنیا تو بور خوب و بد آدم است چای دمونه بچای کویتای بگر خوب و بد است چای دمونه بچای وطن بگر خوب و بد است دیگه اونجا مست خوب و بد است زوریایش که است بالکل فقط یک برار وری قطو استاده یا زوریایش است امیتر که بچای کویتر خوش نداره مزمنه بچای کویتا هم میتر است زوریایش وطنیار خوش نداره زوریایش قد وطنیار بسیار خوب
دوستی داره دیگه خوب و بد آدم در جای است خود ما به ذات خود کسی نه برای ما حضرت تمام یک حضره باید هم میتر باشه دیگه مطلب آدم او نبی این گواره کسی نه که سوال کدوم نکشید که گو فرق منه است خوب و بد آدم هر جای است منی آن چای با چای وطن بگر چای با چای کویته بگر دمنی هر دوی از خوب و بد است نه خودون از مو مطلب مگه حضرت هم یک حضره یا نه مو مگه یک مذهب است یک حضره زوریا که است مطلب با چای کویته خودتر نیست زوریا با چای وطن که است اکثریت چی اکثریت چی بلی طایفه پرستی مضبوطه که باید نباشه طایفه پرستی تا حدی هم شناخت باشد تا حدی ازرگیر مطلب از طایفه پرستی ختم باشد تمام یک حضره باشد و یک شناخت است که ما از کدام طایفه ایم تو از کدام طایفه ای و یک صرف شناخت باشد تا حدی شناخت باشد دیگه باید چای حضره وطن است یا حضره ایرانی که در ایران آباد است مردم حضره او مردم که تو کو چون که در ایران اونا مصیبتار زیاد دیده دیگه او مردم وطن زمین و آسمان فرق داره زمین و آسمان اونا فکرش بسیار بالا نسبت در مردم وطن دیگه مو قدوزنام زندگی کده که بچای کویته مطلب قدوزنا کی زندگی مونه یا زندگی کده او بچایی که مطلب بچای ازرگو در وطن در ایران کټه شده دیگه اونا بسیار مطلب دماغشی فکرش بسیار خوبه دیگه آلی لایف چطور تیر بشه برای سر به این استیج رسیدن لایف این استیج که انسان میرسه دیگه مگر یاد علما تارگیت کو اچیو کردم بچه در سرپای خیسته شد زندگی چقدر مطمئن است لایف که است همون چیزی که مطلب 13-14 سال خواری از ما دیگه آدم بخشیم زی اولاتا مونه چرا دونه پاکستان خودشون معلوم است که حالات دو زمان او دای زمان هیچ فرق نکرده بهتر شده لا خوب نشده دیگه آدم اگر مطلب می سختیا و بدبختیار تیرمونه از خاطر فامیل تیرمونه اولاتا اختیرنه که مستقبل خوب داشته باشه دیگه در اونجا تعلیمش خوب است دیگه علی از کویته بعد که است دمنی استرالیا مردم حضره بسیار خوشه و آباده او زیاده دیگه نالی او مردم از مو باباگو از مو از افغانستان آمد دمنی کویته نالی از افغانستان که کویته بسیار خوبه و از کویته که استرالیا بسیار خوبه دیگه در نظر از ما او زمان که مو رفته بودی بازم خوب بود چون که کونه بچه همون گفت که مطلب اینجی حضره بسیار کم است دیگه مو دیق مشنی مو که رسیدی بسیار مور خوب ویلکم کرد که مطلب نالی حضره اینجی زیاد شده رایه نه دیگه آلی اولاتای از مو که در اونجی مورا میرسه پیشکی تقریبا اش داند ولایز نه در اونجی موجوده هر کدام شی از منی محله است از رشته داره است بیگانیت نموشه اساسی بیگانیت نموشنه دیگه چون که مطلب همی چند در پیش همینجا استرالیا اند ولایز مونده بود ذوالفقار بچه ټیکادر بابالی دیگه ما د استرالیا را که دید د خدا یقین کو اونا خودون از نه د اتریش زندگی مونه دیگه موگه بسیار سخت زندگی مونی مو د اونجا دقیقت کلویا حاضره کمه دیگه اینجی فقط علمدار روड وری امی ډینډینون کې مو زندگی مونی یک حساب علمدار روड است دکانات هم از ازرگو دیگه سبزی مارکت هم ازرگو دیگه ایج ضرورت نیه که تو انگلیش بگه که پیاز را چی موگه ټماټر را چی موگه زبان از خود ازرگی وای سودا کدوالم حضره خریدارم حضره دکانی پرچون بور نگره بیدی کشته بیدی قرود بیدی هر چیز رسیده سامانه از وطن مایه از ایرانی سامانه بسیار مایه دیگه ماشاءالله مردمایی که در استرالیا زندگی مونه بسیار خوب زندگی مونه کسایی که بیزنس داره و دکان داره و چیز داره در حسابی کروڑا ډالر دیگه ای ټیم مطلب اگر اونا تاوبال مونه
دیگه البته زندگیش خوب است که قص پیسر تاوال مونه دیگه در اونجا بیزنس که تو مونی حکومت قطوسات میده خطره نیست که کس تورتنگ کنه نمورچ که انگریز ٹیکس میده امو بلیستو لاگویه قانون بله تمام یک رنگ است دیگه خطره و چیز نیه هر کسی که در استرالیا میرسه همزو بعد تنشن و پریشانی ازو ختم دیگه اول خود تنشن همی بود که مطلب مردم اینجدی قصده کم است یا ویا حالو تنشن هم ختم محرم مشنوانه میگن در من فیسبوک و دیگه ماشاءالله جلوسی عاشورش توخکن جلوسی چلومش توخکن بزمیتر اینا که مجالس میگره اونا را توخکن ماتمداری خو میگره نظر و نیاز خو بگره دیگه ما کویتم دومینی تقریبا 3 ماه شده دیگه کسایی که اندوالای از مو خبر نداره همیشه در واتساپ که استمر میسیج مونه کیم شاوخانه مونانه نظر ایه ویه باز ما بخشه بچای خونج رایینم که جگه بورین نظر خوردو دیگه خاص مطلب میتر مثالی کویتا وریدم سه جور شده راییه انشالله که هر کسی که فیملیش تبال در اونجا نرسیده او که بیرسه دیگه از کویتا بعد که است آزرا دمونه استرالیا دمونه ملبن بسیار خوش و آباده بسیار مهربانی سر بسیار تشکر بسیار معلوماتی دبار زدین شما اونا دوستا که خبر دیا که در استرالیا چی رنگ ماحول است چی آدم نیست کندن که یار اونجی درخت لگیده درختی پیسه اور کنده بریز رو رئی کنه بلی که آدم صبح دور باشه شاو کسی در خانه میرسه مگر یک چیز دیگر کاظم بھائی من از این چیزا ایڈ کنم که ما میخوایم که چیز لازمی است که مطلب اگر نگفتم بسیار مطلب افسوس مشنه که مو در شروع رسیدی مور کیس ورکر داد کیس ورکر مردم شده میتونه خاتون شده میتونه دیگه مر یک کیس ورکر داده بود که دختر بود جوان دختر بود دیگه در خدا یقین کن که قد از مو قاطی او قدر مطلب اونا هلپ مکد او قدر مطلب ده چیزا گب میزد که فقط یک ریزه نیلغر که آدم سنبال نمونه یعنی تر قد از مو خوبی مکد که مو انسانیت که مو گفتی که یارا مطلب در پاکستان در کویتا که مو قصدیر زندگی کده ولی اگر مادر پدر مو مور میتر سنبال کده باشد که نه سنبال مونه زیاد مراد که شما پرسان کنیم اونجی که یک آدم از کار کو ریتایر میشه اون کسی گورنمنت چی مراد میده چی فیسیلیتیز میده چی پس پنشن میده در من استرالیا که است قانون از او می است که یک آدم اگر سرکاری ملازم باشه یا نباشه بیکار باشه عمرش 65 ساله شونه اور در حساب پاکستانی تقریبا 5 लाख روپیه ماهانه میده که او هرچی قصد بخوره ختم نمیتونه دیگه این کاری گورنمنت ازو بسیار خوب است که مقصد همو آدما که پیر مشنه دیگه چیمشی دبله جیبی بچه نیه دیگه گورنمنت شروع قصد پیسه میده که امورا او خرج نمیتونه دیگه نالی چای تو دمونه استرالیا باشی یا نباشی دیگه اول رول نی بود که هر 2 سال تو باید یک دفعه استرالیا سر خو بزنی دیگه مثال نال ما پاکستانی استم د کویتام دوم علی و 2 سال 6 ماه کده که د 6 ماه ما یعنی 6 ماه دیگه برم 6 ماه بعد یک سر خو بزنم واپس بایم با 6 ماه دیگه 6 میتونم دیگه یعنی چیزی مطلب بسیار خوب است که کسایی که مطلب عمرش زیاد مشنه 65 ساله مشنه ریتایر مشنه دیگه د اونجا 2 قسم ریتایر است یک ریتایر نیست که عمر تو بالموره دیگه ریتایر همو آدما که خود خوگار مونه دیگه اونا هم ریتایرمنت میده باز اونا را تقریبا کیج نده نزدیکای 3.5-4 लाख میده دیگه یعنی پالیسی گورنمنت است قانونی گورنمنت است این چیز که کم سے کم کدام آدما که عمرش زیاد مشنه او محتاجی بچه اولاد نیه بچه کای پیسه بیده که بغل خم خرج کنه بگه نه پیسه داد دیگه دیگه از این چیزا دیگه مطلب خلاصه هیچ گپ نیه